سلام همراهان خوب پریس ماشین. امروزی که مشتری ماشین برام آورد 405 GLX 96 130,000 تا کار. مالکش گفته بود که درب صندوق فقط رنگه. بررسی‌هایی که ما کردیم الان اصلا ضخامت رنگ اینجا 40، اینجا میزنه 90 و 4 تا پیچش هم دست خورده، ایدیش هم فرق میکنه، مومکاریش هم فرق میکنه. درب صندوقش تعویضه. کف صندوق ماشین اگه اینجا رو ببینید از عقب ماشین ضربه شدید داشته، جفت شاسی‌ها ضربه داره، کف صندوقش هم خورده که مالک نمیدونست. حالا میریم بحث کیلومترش رو با هم دیگه ببینیم. اینجا ما حالا دیاگ زدیم، اینجا مسافت پیموده شده 238,000 تا، ولی پشت آمپر ماشین 130,000 تاست. یه چیزی 100,000 تا کم کردن. ما هم دیاگ زدیم، هم پارامترها داخل ماشین رو از نظر فنی ماشین رو چک کردیم، هیچ کدوم به 130,000 تا نمیخورد. حتما قبل خریدتون کارشناس بگیرید، کارشناس خبره هم بگیرید. چرا؟ چون این ماشین کارشناسی شده بود، بر کارشناسی هم داشت و این همه ازش ایراد در اومده. مرسی از اینکه ما رو دنبال میکنید.